به علی و به نادعلی بگو علی و به نادعلی سر من به پات افتاد علی مستم با نادعلی مستم با یاد علی من الازل الی الابد شروع هر کارم یا علی مدد من الازل الی الابد شروع هر کارم علی میگم و چار ساز میشه علی میگم و راه باز میشه باید اسم علی رو تو اذان بگیر حالا تازه نمازتون نماز میشه حالا تازه نمازتون نماز میشه من الازل الی الابد شروع هر کارم یا علی مدد بگو بله اولاد علی بله یا به نادعلی بخون بله یا به نادعلی سر من به پات افتاد علی مستم با یاد علی مستم با یاد علی من الازل الی الابد شروع هر کارم یا علی مدد پهلوون زیاد دیدی ولی پهلوون زیاد دیدی ولی اما کیه که بدون معطلی خیبر رو یه دستی میکنه کار هیچکی نیست جز مولانا علی کار هیچکی نیست جز مولانا علی یه ضربه زد به عبد و وقت ملائکه گفتن یا علی یه ضربه زد به عبد و ملائکه گفتن یا علی مدد علی میگم و چار ساز میشه علی میگم و راه باز میشه میگم و چار ساز میشه علی میگم و راه باز میشه باید اسم علی رو تو اذان بگی حالا تازه نمازتون نماز میشه حالا تازه نمازتون نماز من الازل